گلورینی M2 پرو، ساعتی که برای بازار ایران طراحی شده، منوی فارسی و دفترچه فارسی هم داره، علاوه بر این که کاملا زبان فارسی رو توی پیامک‌ها و نوتیفیکیشن‌ها میتونه پشتیبانی کنه. باید بهتون بگم یه قابلیت خاص دیگه اینه که 3 تا بند مختلف تو جعبش هست. یه بند فلزی، یه بند مگنتیک و یه بند سیلیکونی اسپورت باحال. این ساعت حدوداً 3 میلیون تومان قیمتشه و تا آخر این ویدیو میخوام یه بررسی کامل و جامع داشته باشیم و بدیاش و خوبیاشو کنار هم دیگه بگیم. چون این ویدیو هیچ اسپانسری نداره، هیچ محدودیت و سانسوری هم وجود نداره و کاملا هر چیزی که به نظرم برسه و هر تجربه‌ای که از کار کردن با ساعت داشته باشیم و بهتون انتقال میدیم تا اینطوری شما هیلاتلی شید. این ساعت صفحه نمایش 1.43 اینچی داره، اما خود ساعت خیلی بزرگتر به نظر میاد به خاطر اینکه یه بزل و یه حاشیه به نسبت بزرگ و یوغور داره. پس مناسب دست خانوما به نظرم نیست و مناسب دست آقایونی که خیلی دوست دارن ساعت بزرگ بندازن یا مچ دستشون خیلی بزرگ و درشته. نوع صفحه نمایش آمولد و رفرش ریت تصویر 60 هرتزه. اما به نظر من کمی صفحه نمایش ضعف داره به خاطر اینکه اگر دقت زیاد بکنید میتونید پیکسل‌های ریز ریز رو ببینید. با اینکه 466 در 466 پیکسل کیفیت یا رزولوشن تصویر این صفحه نمایشه، اما این جزئیات تو تصویر شما حس نمی‌کنید و احساس می‌کنید که کمی صفحه نمایش نسبت به قیمت خودش ضعیف‌تر هستش. اما از نظر روشنایی اصلا اینطوری نیست. 1350 نیت روشنایی تصویره که وقتی نور رو تا ماکسیموم زیاد می‌کنید واقعا درخشندگی خوبی داره و مطمئنم که تو نور آفتاب خیلی راحت میتونید از ساعت استفاده بکنید و اینقدر این نور زیاد هست که اگه تو فضای بسته باشید حتما نور رو حالت متوسط یا مینیمم استفاده میکنید و مطمئنا رو حالت ماکسیموم اصلا نمیذارید چون خیلی روشن میشه. یه دیگه بندایی که تو جعبه است، یه بند فلزی که البته خیلی جنس با کیفیتی نداره و خیلی سبکه. این سبک بودنش نشون میده که متریال یا آلیاژی که به کار رفته خیلی آلیاژ قوی نیست و از اون ور تو خالی هم هست، اما خیلی استایل کلاسیکی به ساعت میده و مطمئنا با میل آقایون هست و با خیلی از لباس‌های رسمی جذابتر از بند سیلیکونی اسپورته. یه بند مگنتیک دیگه هم داره که من با تیشرتم ست کردم که از اون بندای محبوب منه. هم بستنش راحته، هم یه چیزی به نظرم مابین بندای سیلیکونی قدیمی و بندای جدید اپلیه و اینطوری انگار بروزتر و مدروزه. و یه بند سیلیکونی ساده داره که بند خیلی ضخیم و سنگینه و مثل بند سیلیکونی نازک نیست، همچین اسپورت طراحی شده و 2 تا از این بسته خیلی کلفت هم داره که وقتی میبندیدش کاملا به چشم میاد. من این بند سیلیکونی مشکیارم برام جذابه چون به استایل ساعت میاد. ساعت فقط یه دونه دکمه داره که یه خط نارنجی یا نوار نارنجی هم روش کشیده شده، هم به صورت فشاری هم به صورت اسکرول کردن میتونید ازش استفاده بکنید که این دکمه به واسطه این 2 تا زائده که بیرون زده هم محافظت میشه هم توی یه هارمونی خاصی قرار گرفته. باید بهتون بگم که جنس یا متریال و آلیاژی که توی ساخت فریم ساعت به کار رفته ترکیبی از پلاستیک و زینک هست و به واسطه این ساعت برخلاف ظاهرش وزن کمی داره. برخلاف ظاهرش منظورم این بود که به ظاهرش نمیاد، به ظاهرش میخوره خیلی سنگین باشه، ولی وقتی تو دستتون میگیرید میبینید که نه، اصلا ساعت سنگینی نیست، برعکس ساعت سبکیه و این به خاطر اینه که آلیاژ زینک استفاده شده و یه قسمتایی هم حتی از پلاستیک استفاده شده. ساعت ضد آب و استاندارد IPX 68 رو داره، یعنی میتونید توی استخر ازش استفاده بکنید، اما این توصیه رو نمی‌کنم چون احتمال خرابی هست. توی این رنج ساعت همیشه در نظر بگیرید که استانداردهایی که بیان میشه یه مقدار تبلیغاتیه و به واقعیت کمی دورن، پس سعی کنید که توی استخر ازش استفاده نکنید، اما در حد دست شستن کاملا خیالتون راحت باشه. این ساعت هم اسپیکر هم میکروفون داره برای اینکه بتونید با بلوتوث بهش متصل بشید و مکالمه رو انجام بدید. همینجا بهتون بگم که کیفیت مکالمه مناسبی هم داره، یعنی کاملا میتونه در حد اینکه مکالمه‌های کوتاه شما رو کارتون رو راه بندازه بدون نیاز به اینکه گوشیتون رو بیارید و مجبور بشید با گوشی صحبت کنید. این ساعت کار گوشی رو انجام بده. کیفیت میکروفون و اسپیکرش مناسبه و کاملا میتونه برای مکالمه‌های کوتاه شما کارتون رو راه بندازه. دیگه نیاز به آوردن گوشی و صحبت کردن با گوشی هم نیستش.
حالا این ویژگی‌ها رو بذاریم کنار، بریم تو دل ساعت. یه پردازنده 2 هسته‌ای توش استفاده شده که خود گلرمی هم روش مانور میده و روش در واقع تبلیغات زیادی میکنه. اما ما به تبلیغات کاری نداریم. میخوایم خودمون تست بکنیم و ببینیم چه تجربه‌ای داریم، چقدر روونه و چقدر میتونه توی صفحه حس خوبی به ما بده. توی منو که ورق میزنید تو قسمت‌های مختلف، توی تنظیمات، توی قسمت‌های مختلف حالت‌های ورزشی و همینطور سنسورهای سلامتی مثلا گرفتن ضربان قلب یا اکسیژن خون، می‌بینید که سرعت عمل خوبی داره. روونی رو واقعا احساس می‌کنید و از یه ساعتی که توی بازه حدودی 3 میلیون تومان قرار داره، شما همین انتظار رو دارید که این کیفیت داشته باشه و انتظار شما رو میتونه برآورده کنه. رابط کاربری مناسبی هم داره، کار کردن باهاش خیلی سخت نیست. با این دکمه کنارش یا به واسطه تاچ هر دو میتونید توی منو اسکرول بکنید. راستی منوش 3 تا حالت یا استایل مختلف داره که میتونید بین اونا هر کدوم دوست داشتید انتخاب بکنید و جالبه که آلویزان دیسپلیش هم توی واچ فیس های مختلف متفاوته. خیلی از ساعت‌ها آلویزان دیسپلیش فقط یه حالت داره، اما این چند حالت هست و بسته به واچ فیسی که انتخاب میکنید اونم تغییر میکنه. طرح‌های گرافیکی یا آیکون‌ها و شکل شمالی که تو منو هم میبینید متوسط، خیلی حرفه‌ای و خاص و عجیب غریب نیست، از اون ور خیلی خام و پیش پا افتاده و بدون وقت گذاشتن نیست. گلرمی سعی کرده این ساعت توی قسمت‌های مختلف ویژگی‌های متوسط مناسبی داشته باشه و از هیچ نظری خیلی ضعیف نباشه و همه چیز توی حد میانگین قرار بگیره. بیش از 100 حالت ورزشی روی ساعت وجود داره که میتونید اونها رو انتخاب بکنید. البته حتما میدونید که یه تعدادی از اینها به صورت حرفه‌ای داده‌ها و آنالیزهای دقیقی ارائه میدن و بقیه‌شون فقط یه جوری استارت و پایانن یا تایمن یا تحتش دیگه کالری رو حساب میکنن. یه نکته دیگه اینه که خیلی عجیبه، اینه که روی ساعت، یعنی روی جعبه ساعت به اضافه دفترچه ساعت، خیلی واضح نوشته که فشار خون رو اندازه‌گیری میکنه، اما خبری از سنجش فشار خون نیست. نه تو اپلیکیشن ما تونستیم همچین ویژگی یا همچین آپشنی رو پیدا کنیم، نه تو منو ساعت اصلا آیکونش وجود نداره. حالا علتش چی میتونه باشه اصلا نمیدونم، ولی خیلی بده برای گلرمی که بیاد یه ویژگی یا آپشن رو اعلام بکنه و این ویژگی وجود نداشته باشه. اگه به ذهنتون بیاد شاید واسه ایران تحریمه، باید یه یادآوری کنم که این سایت گلرمی اصلا برای ایران کاستومایز کرده، دفترچه فارسی گذاشته توش، پس دیگه نمیتونه رو جعبه بنویسه توی دفترچه فارسیش هم فشار خون رو قید بکنه ولی باز بگید که مثلا تو ایران کار نمیکنه. واقعا نمیدونم چرا این کار کرده. حالا این آپشن رو بذاریم بکنار، اما آپشن‌های سلامتی دیگه مثل سنسورهای 24 ساعته که مانیتور میکنن وضعیت سلامتی جسمی رو، سنجش اکسیژن خون یا ضربان قلب، همینطور کنترل کیفیت خواب یا میزان استرس شما یا حتی مود یا اون حالت احساسی شما رو داره این ساعت و میتونه که این داده ها رو آنالیز بکنه و کمکتون بکنه که لایف استایل بهتری رو پیدا کنید. اگه این مانیتورینگ های 24 ساعته روشن باشه و همیشه بخواید که ازش استفاده بکنید، زمان نگهداری شارژ پایین میاد. تقریبا 3 روز میتونید از ساعت استفاده بکنید. اما اگه این مانیتورینگ های 24 ساعته رو خاموش بکنید و کمتر از این سنسورها استفاده بکنید، استفاده تماس و مسیجتون هم رو حالت معمولی باشه، نه خیلی زیاد، تا 2 هفته ماکسیموم میتونید از ساعت استفاده کنید که این نشون میده باتری به نسبت خوبی داره. خب برای اینکه قوی بودن باتریشون نسبت به حتی پرچم‌دارای مثل اپل واچ و سامسونگ متوجه بشید، یه یادآوری کوچیک کنم که اونا با همه توانایی‌هاشون ماکسیموم 2 روز میتونن شارژ نگه دارن و توی استفاده خیلی شدید و استفاده از همه سنسورها مثلا 10-12 ساعته شارژشون تموم میشه. اینجاست که باتری 300 میلی آمپری این نشون میده که قوی تر داره عمل میکنه، با اینکه البته خب یه سری ویژگی‌هاش هم ضعیف داره. راستی اینم حدوداً 2 ساعت طول میکشه که فول شارژ بشه به واسطه یک کابل مگنتیک پشتش میچسبه و تو جعبه وجود داره و خبری از آداپتور هم تو جعبهش نیست. اپلیکیشن هاگل فیت خیلی اپلیکیشن خاصی به لحاظ اسم و باید بهتون بگم که کانکشن خوبی داره. وقتی به ساعت وصل میکنین دیسکانکت شدن نداره. خیلی از اپلیکیشن ها اینه دارن که گاهی وقتا بعد چند دقیقه میبینید دیسکانکت شده، باید روش دوباره بزنید. اما توی منوهای اپلیکیشن کارهایی که میتونید انجام بدید، یکیش اینه که میتونید ریمایندر ست بکنید. هم ریمایندری که خودتون موضوع بدید و ساعت بدید، هم میتونید برای نوشیدن آب یا برای شستن دست ریمایندر ست بکنید که این فکر کنم به درد میخوره، مخصوصا بعد از داستان کرونا، اینکه وارد خونه بشید مثلا یادآوری کنه که دستتون رو بشورید. میتونید کانتکتش سیو بکنید. البته بدونید که سیو بکنید وقتی به گوشتون زنگ میخوره
اسم روی ساعت اونطوری که توی کانتکت سیو میفته و نیاز نیست حتما تو کانتکت ساعت جدا سیوش بکنید. اما اگه بخواید باهاش تماس بگیرید و شماره رو حفظ نباشید، طبیعتا باید اون کانتکت رو قبلا رو ساعت سیو کرده باشید. یه داستان دیگه اینه که میتونید یکی از این کانتکت ها رو به عنوان کانتکت امرجنسی بدید که خدای نکرده توی شرایط بحرانی براش پیام بفرسته و بگه که شما توی موقعیت اضطراری هستید. بک‌گراند یا واچ فیس خیلی اهمیت داره تو ساعت دیجیتال. اصلا ساعت هوشمند آدم میخره که بتونه پشتش اونطوری که دوست داره تنظیم بکنه. هرچی تعدادش بیشتر بشه خب بهتره. بیشتر از 100 تا تو اپلیکیشن وجود داره، خوشگل هم هستن، رنگ و لعابشون، شکل و شمایلشون، تمای مختلفی که داره و استایل‌های مختلفش جذابه. اما داستان اینه که یکم توی ست کردنش روی ساعت به مشکل برخوردیم. یعنی تعداد روی خود ساعت رو کم کردیم، چند تاشو پاک کردیم، بازم هم میخوایم دانلود کنیم و ست کنیم، انجام نمیشه، فیل میشه. چندین بار تست کردیم و این مشکل رفع نشد. توی این یه قسمت اپلیکیشن و ساعت ارتباطشون با هم خیلی انگار مچ نیست و اذیت کننده شد. یه چیز عجیب دیگه هم وجود داره، اینه که تنظیم زبان ساعت رو از تو خود ساعت نمیتونید تغییر بدید. حتما از توی اپلیکیشن 3 نقطه بالا دیوایس لنگویج اینجا میتونید که زبان ساعت رو عوض کنید. من خیلی دنبالش گشتم که اینجا زبان فارسی کنم، آخر فهمیدیم که نه، خب اصلا نداره، از تو اپلیکیشن فقط داره. اپلیکیشن و ویژگیاشو دیدیم، حالا دوباره برمیگردیم تو دل ساعت و چند تا آپشنی که تو منو وجود داره رو یه مرور کوتاهی می‌خوایم بکنیم. اولیش پومودو تایمره. یه تایمر که کمک میکنه تا تمرکز داشته باشید برای مثلا درس خوندن. تو اون تایم نوتیفیکیشن نیاد، مزاحمت ایجاد نشه، شبیه دو نات دیسترب عمل میکنه در واقع. یه ویژگی باحال دیگه هم داره که من باهاش حال کردم، اینه که 3-4 تا بازی جالب داره. حالا مخصوصا این بازی که شبیه آتاریه واسه من خیلی جذاب بود، اسمش رو یادم رفت، بذار همین الان برم ببینم. ایر کامبت. اینو موقع بازی کردن روونی پردازندم در واقع خودشون نشون میده و میبینید که بازی رو خوب میتونه اجرا کنه. البته نه اینکه حالا گرافیک خیلی خفنی داره، ولی باحاله. یه 2048 هم داره، یه فلپی برد هم داره، یه دونه هم داره که میتونید تاس بندازید. یه ویژگی دیگه که تو منو هم به چشم میخوره AI وایسه، یعنی دستیار صوتی که وصل میشه به دستیار صوتی گوشی خودتون. اگه گوشیتون اندرویدی باشه دستیار صوتی گوگل باز میشه، اگه گوشیتون آیفون یا iOS باشه سیری باز میشه، که تو iOS واقعا هم این سیری یا دستیار صوتی فعلیش خیلی به درد نخوره. 10 بار بگی هی سیری سیری شاید یه بار بفهمه و جواب بده و بگه بله کاری داری. یه ویژگی دیگه که خود گلورمی میگه داره و بازم ما پیدا نکردیم اینه که میگه کویک ریپلای داره. یعنی وقتی یه پیام یا SMS میاد شما میتونید که سریع جوابشو بدید. از اینا یک از 4-5 تا دیفالت داره، مثلا اوکی الان نمیتونم جواب بدم، بعدم بهت زنگ میزنم، از این کلمات. و ما پیدا نکردیم. حالا اگه یه جایی گذاشتی که ما نمیتونیم پیدا کنیم، خب چرا اونجا گذاشتی؟ یه جای باید بشه که آدم راحت بتونه استفاده کنه. اگه هم کلا این وجود نداره، برای چی میگه کویک ریپلای داره؟ باز اگر تو یه رژیم خاصی یا یه کشور خاصی این ویژگی وجود نداره، برای چی تو دفترچه فارسیش اینو نوشتی؟ من نمیدونم گلورمی این ویژگی‌ها رو برای چی میگه و نداره. رسیدیم به جمع‌بندی هیلاتلی. باید بهتون بگم که ساعت‌های هوشمند انقدر پیشرفت کردن که ویژگی‌هاشون خیلی شبیه هم شده. مخصوصا تو بازار قیمتی بالای 2 میلیون تومان تا 3 میلیون تومان ساعت‌ها تو یه حد متوسطی ان که خیلی آپشن‌ها شبیه هم، تقریبا کم و کاستی ندارن، نقطه ضعف بزرگی ندارن و تفاوت‌ها خیلی ریزه. مثلا توی ساعت من بهتون گفتم کیفیت صفحه نمایش خیلی خفن نیست، رزولوشن و پیکسل‌ها خیلی برای من جذاب نبود، اما روونی اوکی بود، آپشن‌ها و ویژگی‌ها خوب بود، غیر از اون دو تا ویژگی که گلورمی میگفت داره نداشت. اما مزیت بزرگترش این بود که 2-3 تا بند تو جعبه است به اضافه یه دونه محافظ صفحه که میتونید ازش استفاده بکنید. در واقع این پکیج رو به کمک این بندا و محافظ صفحه سعی کرده یه کمی کفه ترازوش رو سنگین‌تر بکنه تا موقع خریدار بگه که خب بند اضافه هم بخوایم بخریم مثلا باید 400 تومن 500 تومن هزینه کنیم. خوبی این ساعت اینه که توش یه بند اضافه یا اینکه 2 تا بند اضافه داره. اسم این ساعت M2 Pro هست، ولی در واقع با M2 خالی فقط تو یه بند و شکل ظاهری تفاوت کرده و در عمل تفاوت خیلی زیادی نداره. این بود بررسی گلورمی M2 Pro.
هر ویژگی خوب و بدی راجبش دیدیم تو طول ویدیو بررسیمون، سعی کردیم بهتون بگیم تا اینطوری مطمئن بشیم که شما به فیلاتلیا میپیوندید و اگه میخوای یه ساعت هوشمند بخری یه راهنمای خوب و درست حسابی داشته باشی که هم بدی‌ها رو بهت بگه هم خوبی‌ها. امیدوارم که ویدیو به دردتون خورده باشه و دمتون گرم که تا اینجا دیدید و همیشه هم ما رو حمایت میکنید هم همراهی میکنید. ما هم خیلی دوستتون داریم.